السلام علیکم شنوندگان گرامی. داستان راغون. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در مراجعتنامه خود به مردم کشور 5 ینوری سال 2010 تأکید نمودند که راغون سرچشمه افتخار ملی هر یک فرزند تاجیکستان و رمز سربلندی امروز و فردای ماست. راغون هستی ملت ما و حیات و ممات دولت تاجیکستان است. در پرتو این سخنرانی سرور دولت اثر نویسنده شناخته تاجیک شیرعلی موسی داستان راغون را در قرائت قربان صابر تقدیمتان می‌سازیم. گفتار 14. و او هیجانش را با ورق زدن کتاب آشکار نمود. این را روشن احساس کردم. گردن کج کرد، یک بلا کرده. در گوشم عکس صدا انداخت و هیجان ضمیرم به طغیان آمد. گویا انگشت تأکید به من نشان میداد. دخترم به تو میگویم، کلینم تو شنو. در حالت شرم از خجالت سخنان یک دوستم بیخی گوشم صدا داد. امروز همه شاعر. چون این وضعیت را قبلا مستان شیرعلی پیشگویی کرده بود که چند بی قلم صاحب قلم شد، صفی شاعر فزود و شعر کم شد. آره، بیهوده نگفتند که کام تاجیکان را با شعر برداشتند، ولی شاعران نوبرآمد از بیکاری کدوکاری جیل جیل کتاب نوشته پا در گلوی راهبران میگذارند که فروش. البته این بدبختی است. با آن روبرو شدم، یعنی دیدم، کم هم نه. این درد ساده نیست. از این رو منتظر بودم که جوابی رد میشنوم، ولی خیرالله سخنی نمی گفت. سکوت او مرا به اضطراب آورد و ما تو مبهوت کرد. این سکوت از جواب رد هم وزن‌تر بود. من کوشش نمودم که به این سکوت مقاومت بکنم. به خود قول دادم که نباید تسلیم بشوم. سکوت را خیرالله شکست. ابروانش را بالا برداشت و کلمه ها را برگزیده پرسید: از من چی می خواهید؟ بار خجالت برداشت. عدالت، گفتم. فقط عدالت. وی بر رویم نگاهی تیزی حیرت آوری کرد و افزود: عدالت می گویید؟ این را گفته خیرالله باز ابروان قفسش را خیالمند بالا کشید، خاموش ماند، لیکن میژه نزده چشمانش را از من نمیکند. بله، استقرار واقعیت. چشم به زیر انداخت، لبخندی زد، لحظه سکوت ورزید. خیالش کجا می رفت که بعد به خودش آهسته گفت: چه لازم؟ واضح و روشن احساس کردم که او مقابل است. بله، تمامی وجودش گویا ندا می زد: لازم نه. مشکلات ما را نباید نه حل کند. سؤالی برای چه هم بیجاست. نغز می فهمم که خیرالله خود را از حد کم می گیرد. این خوب، خاکساری، مشک آن است که خود ببوید، نه آن که عطار بگوید. ولی از آن کمی بوی بی‌عدالتی هم می آید. زیرا اندازه نگهدار که اندازه نکوست، گفتند بزرگان. خواستم او را در گپ بگیرم که گفتم: بابای من از تیر جگرسوز فاشیست زمین پالش را گزیده هلاک گشت. این حالت ناگهانی به من دست داد. تکان خورد خیرالله و چشم به من دوخت. هلاک شد. پیر نبود، جوان، همگی 40 بهار عمر را دیده بود و آرزوی بسیاری در دل داشت، ولی همه آرزوهایش را با خود به خاک سرد برد. پرسش طبیعی است که چرا؟ برای چی؟ خیال خیرالله عاجزانه کتف در هم کشید. من ادامه دادم: برای وطن، برای زندگی آسایشته امروزه ما. رعایت انصاف و حقیقت شعار هیچ کس و هیچ چیز فراموش نمی شود را به میدان آورد. هر انسان رسالت خود را اجرا می کند، یعنی هر کسی را بهر کار ساختند. راغونیان برای استقلالیت انرژتیکی عرق جبین می ریزند.
به میلت و دولت خود خدمت شایسته می کنند، پس چرا آنها فراموش شوند؟ یا آبی در خانه تیره می تابد. امروز روزگار وظیفه این عکاس زحمت راغونیان را بر دوش ما گذاشته است. ما ثبت نکنیم کی می کند؟ نخست خیرالله متحیر به خیال رفت، پس دمی باز برویم چشم دوخته به خود قیافه جدی گرفت. آیا به این حق و حقوق دارم؟ در نگاهش بردخوردهای پر از تضاد را مشاهده کردم. بله، نه تنها حقوق دارم بلکه فرض و قرض است. مشاهده کردم که در روی خیرالله خوشحالی ضعیفی دوید. درخت آرزوی من سبز شد. آفتاب بخت بر رویم خندید. خیرالله عصای افرازی شد که یک روز او را همراهی کنم. گویا از خرسندی بال برآورده در دل گفتم: فرزین ز کجروی شده با شاه هم نشین، و همزمانی نام آچرک در معینه‌ام برق زد. یک روز با رئیس، ولی زود از آن دست کشیدم. نه، نمی شود. تازه نی، آب شسته. بله، زبان زده. یا یک روز از تمام عمر مانم. نه، اینش هم زیاد استفاده شده. دل بزن گشتم. ممکن نیست، اجازت نمی دهند، گفت او اندیشمند. اما شما به من معقول شدید. روحم سبوکی یافت و با احترام دست روی سینه گذاشته اظهار منتداری کردم. لیکن دیر نمانید، تأکید کرد با تبسمی شیرین. پیش از طلوع آفتاب شما را انتظار می شوم. این سخنان نوری بودند که به من نیرو و شادی و سرور بخشیده شب راغون را باز هم زیباتر و پرنورتر گرداند. ملکه شب ماهتاب در آسمان راغون حکم می راند و چنان پست فرآمده است که اگر دست دراز کنی می رسد. گویا برای مشاهده حالت روحی من پایین شده است. ناگاه خود به خود سؤال دادم که افزایم چگونه است. می خواستم به یگان قهوه خانه رفته کمی خرسندی کنم. نه، نتوانستم. می خواستم به کوچه جوانان رفته سیر و گشت کنم. این هم به دلم نمی گنجید. به این نتیجه آمدم که بخوابم. باید بخوابم تا صبح دیر نمانم. از این رو به مهمانخانه برگشتم. حجره‌ای که از آشیانه سیوم برایم جدا شده بود ظاهراً تازه و آزاده و کشاد و برهوا به نظر می رسید. همه انجام ضروری مهیا بود. من در تردد خواب افتادم. به ناگاه حجره برایم تنگ و ناراحت نمود. از این تأسف و پشیمانی به من روی داد. چند بار قصد کردم که به پایین رفته کارزار شبانه را تماشا کنم، ولی حس کردم که خیلی دیر شده است. پرده تیریزه را به کنار جمع کرده آن را کشادم. شب باده به سر و رویم زد. چشم به ماه و خیال به خیرالله عصایف. کار تقدیر میگوییم گاها. ولی حق است و راست، ولی تقدیر را تدبیر می باید. برای این شجاعت لازم. شجاعت معرفت است. سال 1978 با دیپلم عالی مهندسی جای راحت و فراغت نکافته در آفتاب تموز تابستان سوخته براغون آمد. آن وقت آیا تصور کرده می توانست که روز سروری آن را به دوشش می گذارند؟ البته هرگز. حتی به گوشه خیال آورده نمی توانست. راستی آن زمان آرزو هم نمی کردم، اقرار کرد خیرالله. آخر راغون کجا و من کجا؟ اولین شخصی که دستش گرفت مرد عالی جناب سرمهندس راغونگسترای یوگینی پاولویچ کارپوف بود. خیلی رمزی و فالینیک دانست آغاز کار را از ساختمان باغچه بچگان برای 32 جای. خود را به دریای پرشور بزن، پند داد کارپوف. یا غرق می شوی یا شناوری را می آموزی. شخص دیگری که برای در راغون مقیم ماندن او یاری رساند سردار ساختمان نیکولای گریگورویچ سافچنکوف بود و او را به کار ساختمان دلگرم کرد. برای کارآموزی و سبزیش صمیمانه مدد رساند. روز اولی واخوری با خیرالله گفت تا نسوزی نورت را نبینند و باز شجاعت مدد کرد. غیرت او را به زحمت افزود. جسارت در سینه‌اش جوش زد و او خود را به کام آتش انداخت. اما نسوخت. گاه میان آب و آتش بود و گاه دیگر میان آتش و آب. بدین منوال آب و تاب یافت.
پخته‌تر گشت. اینک قسمت به دوش او بار گرانی را گذاشت. چون این وظیفه را پیشکشش نمودند، در وجودش برقی دوید. او خوب می‌فهمید که حق نه و چون را ندارد، ولی بار مسئولیت را عمیق احساس کرد. آتش هیجان فرا گرفتش. نه ها گفت نه نه. به پیش پایش نگریست. خواب شب دیده در ذهنش زنده گشت. خواب شب دیده در ذهنش زنده گشت. آن روز ترس و هراس داشت. جای آرمیدن، آسودن نمی یافت. در حولی نگنجید. به اختیار سوی کوه روبرو قدم برداشت. تنی تنها، همراه نداشت. اندوهی گران به قلبش تضییق می آورد. به پایه کوه رسید. تیار بود که از قله کوه به پایان بجهد. نتوانست، جرأت نکرد. از پیاده‌گردی و فکر و اندیشه های زیاد خسته شده دراز کشید و خوابش برد. در خوابش پیرمردی نورانی آمد و به او گفت برخیز و به کوه برا. گفت نه. باز تکرار نمود. برا. باز رد کرد. نتوانم. پیرمرد گفت توانی و او تا قله برآمد. احساس کرد که جانش در روی قل. ناس که بار مسئولیت را احساس میکنی. خیرالله به خود آمده زور به زورکی تبسم کرد. تشکر برای باوریتان. گفت ولی من این وظیفه را قبول کردن نمیتوانم. برای چی؟ چه خیل نمیتوانی؟ التماس، بهانه نجوی. خیرالله به هیچ خیال با شتاب جواب داد نه هرگز، این بهانه جویی نیست. پس چیست؟ درک حقیقت میگوید که در جسپی کارپوراسیون سامان دوشنبه توانست گفت. بله، راغون جسپی کارپوراسیون سامان دوشنبه نیست. باز خودت را نه نزنی. خیرالله خاموش ماند. راستش را گوی. میترسم. از چی؟ از همه گونه مسئولیت ترس دارد و باز میترسم که شما را پدودیت نکنم. بله درست، ولی اولا تو فرزند راغون هستی. ثانیاً پروا نکن، ما به تو یاری میرسانیم. گویا در وجودش روحی تازه دمید و قدرت فوق‌العاده تولید یافت. بال و پر برآورده به راغون آمد. اینک راغون همان راغون، ولی به نظرش زیباتر و پرنورتر می نمود. و چون به کرسی نشست درک کرد که همان روز راغون در راه او، در قلب او، در خون او جای گرفته بوده است. وگرنه چرا از ناآمدی آن خسته می شد؟ عذاب می کشید، لنج و لکات می گشت. از آمدش حلاوت برده گل می شکفت، خود را بردم حتی خوشبخت می دید. و امروز او حیات خود را هرگز به راغون، به ساختمان، به آدمان قهرمان آن تصور کردن نمی تواند. اکنون راغون برای او مضمون و معنای اساسی حیات گردیده است. حالا نه شب بود و نه روز. خیره دنیای روشن می گشت. ستاره ها چشمک زده گویا صبح بخیر می گفتند. ماه پره مثل لعلی در آتش گداخته به خود رنگ ارغوانی گرفته به پس کوههای دورادور میل می کرد. گویا از دیدن صبح ماه خونی جگر است. از تیمور سلطان. خطا کردی خیرالله. گپ کلان زدی. تو نه، من تو را انتظار می شوم. اما گمانم باطل برآمد. خیرالله کیها در تن لباس مخصوص مرا انتظار بود. چهره او از حلم و مهربانی می درخشید. چه علاج؟ گیله از خود دارم. یکی از همصفانش تسلی داد. غم نخوره، تا حال این به کسی دست نداده است. برای بنده هم سر و لباس مخصوص آماده شد. دو دیله شدم، پوشم یا نپوشم. پوشه، گفت خیرالله. پوشیدن شرط است؟ نه تنها شرط. در لبان خیرالله لبخندی فیلسوفانه نازک نمایان گردید. بلکه ضرور است. احتیاط نیمی حیات. و باز علاوه کرد. یک بار پوشید، دیگر از تن کشیدن نمی خواهید. ته دل ابراز آرزو کردم. زیبا بوده است، تحفه برم. باز هم او
حق برآمد. در این سر و لباس خود را خیلی براحت احساس کردم و تا شام دیگر از تن نکشیدم. تنها افسوس خوردم که صورتگیری نبود برای خاطره صورت گیریم. خیرالله تسلی داد که هیچ گپ نه، خاطره در شعور و دیل باشد بهتر. ایها خوشحالانه ندا زد خیرالله. بعد با همان آهنگ افزود: هی هی هی، به حد زیبید، مبارک باشد. با یک حرف عرض سپاس نمودم. تشکر. و لحظه پس پرسیدم: خارجی است؟ نه. اسایف با صدای بلند خندید. چیوران یاقوت 2000 خودمان دوختند. راستی فرق نمی کنی گفتم، چون خارجی حتی بهتر. خیرالله سر تکان داد. بله شما حقید، 8000 دوزاندیم، نرخش هم دسترس. با چهره چون گل شکوفان روی به من آورد و با آهنگ نحیف گفت: مرحمت، به اسب آهنین سوار شوید. سر تکان داده رد کردم. نه. تنها پس از با عجله سخنم را برید و اصرار کرد: نه هیچگاه. من با آهنگ عذر گفتم: این چخیل می شود؟ و خندید و دست زد به کتفم و افسود: خوب می شود. و شیرین گفتاری کرد: راهی ما به سوی گنجینه است، هرچی تیزتر باید گنجینیک بیرون آوریم. شاعر می گوید که اشک یک لحظه به میشگان بار است، فرصت عمر همین مقدار است. دیگر حرفی نگفته به ماشینی پر اقتدار پرادا نشستیم. راننده با سردار در قیومیت با نیم نگاه همدیگر را می فهمند. از سوی دریای وخش نسیمی سبک سیر به کابین داخل شده به تن قوه و حلاوت می بخشید. ماشین 3 گردش را قفا گذاشته در ساحل دریای وخش قرار گرفت. در دریای پرتلاطم موج روی موج می آمد. زندگی را خروشی تازه می بخشید. آینده درخشان را پیش نظر به جلوه می آورد. خیرالله از دریا چشم نمی کند. به هر گونه خیال ها می رفت. این حالت چند دقیقه دوام یافت. دریای وخش را صدها بار دیدم. می خواستم زودتر کارزار را بینم، اما خیرالله گویا بر قصد من اصلا شتاب نمی کرد و این رفتارش حسی کنجکاوی مرا زیادتر می نمود. ناگهان به من چنین نمود که وا عجبا، نخواد از سر صبح پند خواجه حافظ به یادش آمده: بنشین بر لب جوی و گذری عمر ببین، که این اشارت ز جهانی گذران ما را بس. نه، از کجا؟ یا شاید شب خواب دیده و آن را به آب می گوید. تخمین نمی زنم. شاید و باز هم شاید. آب روان اندوه و زنگ دل را می رباید. نهایت به زبان آمد او. چشم را روشن می کند. محمد اقبال هم همین نقطه را به نظم کشیده: چشم را بینایی افزاید 3 چیز، سبزه و آب روان و روی خوش. سپس به جریان آب که در روی آن شمال با خشم موجها را میراند نگاه کرده، چون بچه صدا زد: هی! از هر سو عکس صدا آمد. دیدی که هیچ چیز گم نمی شود. واقعا هم او چون طبیعت ساده و فروتن است. خودنمایی را خوش ندارد. بله، قانون فلسفه از یک نمود به نمود دیگر مبادل می گردد. صدای دریای وخش پرتغیان فارم به مثل موسیقی دلاشوب به گوش می آمد. چه زیباست! به اختیار از دهانم برآمد. ماه ایون باز زیباتر می شود. سطح آب 2 برابر می افزاید. آب تازه نبود، گلالود، صافنه، ولی او یک کف از آن نوشید و قناعتمندانه شکرانه کرد. رئیس، به چشمانم باور نمی کردم و در حالی که محومات مانده بودم پرسیدم: نوشیدید رئیس؟ نوشیدم. این آب مرا می خوراند، چه خیل ننوشم؟ وی باز افسود: عادت شده است، هر روز یک کف می نوشم. این آب تمام الیمنت های به آدم ضروری را داراست. چی هم می گویی؟ خیلی عالی و عاقلانه.
قرص آفتاب از پس کوه چهره نموده روزی نو تولید می‌یافت. روزی پر از زحمت و تشویش‌ها و شادی و اندوه. کوه‌های سر به فلک کشیده با صلبات و مغرور گویا خطاب می‌کنند به جنگی تن به تن برا. خیرالله از جای خیست و چون کوه در مقابل کوه‌ها سر کشید. ناگاه خیرالله ای کوه‌ها گویان فریاد زد. جنگی تن به تن در قلب کوه‌ها ادامه دارد. بله، حربی سنگین و بی امان، شب و روز بی تنفس. راه در کوه پیچ و تاب می‌خورد. صاحب تبریزی بیهوده نفرموده بر مطلب بلند به سختی توان رسید. در کوه پیچ و تاب خورد راه بیشتر. به پیش. چی کلمه بزرگ و خوش صدا. به پیش ندا می کرد بابایم به سوی غلبه. به پیش می گفت پدرم به سوی غلبه کمونیسم. به پیش می گویم من به سوی روشنایی. روشنی به ماشین بال می بخشد، بال پرواز. اما ما نخست به تاریکی می دراییم. تاریکی نبینی کی به قدری روشنایی برسی. خیرالله ناگاه قاه خندی. من حیران شدم. چی گپ شد؟ وی کمی خجالت کشیده به فکر فرو رفت. سپس آه کشیده لب به سخن وا کرد. بوی سوخته دوزخ به یادم آمد. نه آمیخته به حیرت تبسم کردم من. چه خیل دوزخ؟ حیات با امر زمان می رود. زمان طلب دارد که راغون هرچی تیزتر ساخته شود. ضرور است متخصصان جلب کرده شوند. متخصص لاله بهار نیست که هر سال بروید. بار یک دوستم زنگ زد که شناس خوب دارد. در دوشنبه در وظیفه‌های راهبری کار کرده است. به نزدیکی حاجی شد. روان میکنم به کار قبول کن. وظیفه خوبش بده. حیران شدم. حسیات فکرم را تیره ساخت. چی باید کرد؟ ببخش برادر، به وظیفه راهبری قبول کردن نمیتوانم گویم؟ نه، این از روی آدمگری نمی شود. من این خیر رفتار کردن نمیتوانستم. نه گفته دوستم را رنجانم؟ نه هرگز. روی آدم شیرین است. هیچ جای رد و نیگویی نیست. بگذار تا سخن دوست شکستن گردن شیطان بشکند. ها، چی خاموش ماندی؟ راهبر لازم نیست مگر؟ گفتم که نه تنها لازم بلکه ضرور، چون آب و هوا. روان کن، بگذار با چشمان خود ببیند. به زودی آمد یک مرد میان قد فربه و بدقواق. فوق سوی آسمان. دریافتم که کله پرباد، از پیش پای دیدن محروم. اوریب به من نگریست و امر کرد. خوش، کابینت را نشان ده. تعجبم آمد. کابینت کی را؟ پوزخند زنان گفت از مرا. معامله او از دقیقه های اول به من نفارید. من هم با یک غروری ساخته به وی اوریب نگاه کردم. به حد آلفته، در چشم عینک، در گردن گالستوک. به آدم گویا ناپسندانه می نگرد. با او گفتم که می رویم، اول میدانی کار را می بینیم. پس سر خارید. چه علاج؟ ضرور باشد. گویا به زور راضی شد او. چند نقب را با او نشان دادم. صحبت نقاب کنان را نپذیرفت. مصرع‌های شاعر به یادم آمد. زاغ چون فارغ زیبوی گل بود، نفرتش از صحبت بلبل بود. چیزی نگفت و غیب زد. بعدتر وا خوردمش و گفتم از دست من آیا خدمتی برایتان می آید؟ وی پوزخند زنان تکرار کرد خدمت، و سپس با خشم افزود آخر خود را دوست می خواند. چطور توانست؟ بدگمان کور است. گذشت از دلم و به او گفتم بدگمانی زهر دوستی است. آنگاه او به خشونت گفت برود گوری پدرش. دوستیش. سپس اضافه نمود خدای تعالی به زیارت خانه خود مشرفم کرد، ولی امروز دوزخ را هم نشان داد. دوزخ گفتنش از جوشن جانم گذشت. قامتم را بلند برداشتم و تیغ کشیده راست به چشمانش نگریستم.
گویا در چشمانم خواند: صورتت را چی کنم گر که نداری سیرتی؟ کس به یک جو نخرد صورت بی سیرت را. که لحظه دست و پا گم کرد، آن لحظه تیار بودم او را از قله کوه عقابان به دریای وخش پرتایم. نه هرگز، وخش مقدس مکروه می شود. صلاح دانستم که هر چه تیزتر راغون را ترک نماید. گوهری پاک بباید که شود قابل فیض، ورنه هر سنگ و گل لؤلؤ و مرجان نشود. بعدتر فهمیدم که او تاجیکستان را نیز ترک کرده است. نور چراغ‌های ماشین سینه تاریکی را شکافته به راه نقب وارد گردید. این نقبی نقلیاتی است. آن نقب برای من آشناست. کم یا بیش 27 سال پیش از آن بارها گذشتم. با وجود آن برایم عالمی ناآشنا و پراسرار است. آن به مانند راه زندگی خیرالله چقدر پست و بلندی و گردش‌های زیادی دارد. گذشته از این تاریک و سرد است. از هر جا آب می چکد. خیرالله از این راه روز یک بار و دو بار نه، بلکه 10 مراتبه می گذرد. این راه به او مانندی کوچه و پس کوچه های دیهش نقص شناس است. ماشین روان، گاه به راست گاه به چپ، گویا آخر ندارد راه زیر زمین. نقب ها خطر ندارند؟ دارند، پاسخ داد او و خاموش ماند. او همین خیل عادت دارد. لازم می آید هر کلمه را چون از دهن مار کشیده گیری. چی؟ ریزش خاک و سنگ. تمام؟ نه، باز به احتیاطی و فارغ بالی. در 23 نقب کارهای ساختمانی جریان دارد. طول نقب ها جمع الجمع 80 کیلومتر. آها، کوه را غلبیر کردیم گویید؟ 80 کیلومتر. شاید یک رقمی خشک و خالی نماید، ولی این گپ فقط به گفتن آسان است. در پس این رقم چقدر عرق جبین و جانبازی بودن را تنها خدا خودش می داند. کارگران ناب راغون خود را خوشبخت و نیکطالع می شمارند. آنها احتمال بزرگی کارهای خود را فکر نمی کنند، ولی آنها تاجیکستان را به استقلالیت انرژتیکی می رسانند و ما نمی توانیم نیدا نکنیم آنها قهرمانند. احسن به اهل مهنت، 100,000 احسن. شما خوانش بدیعی را از روی اثر نویسنده شناخته تاجیک شیرعلی موسی داستان راغون در قرائت قربان صابر شنیدید. کارگردان الهام کنجیف. پایان گفتار 14.